سلام به چنل خودتون خوش برگشتین. امروز میخوام داستان یه قاتل فراری رو براتون تعریف کنم که مادر این پسره رو گروگان میگیره. عدل از همسرش جدا شده و با پسرش تنها زندگی میکنه. پسرش خیلی هوای مامانشو داره و مثل یه کوه پشتشه. یه روز که رفتن فروشگاه برای خرید، یه مرد ترسناک جلوی پسر رو میگیره و بهش میگه باید برای من یه کاری کنی. پسره میگه من نمیدونم چی میخوای، بیا بریم به مادرم بگو. عدلم بلافاصله متوجه میشه که اگه به حرف این یارو گوش نده کار دستشون میده. میرن سوار ماشین میشن. مرده میگه منو ببر خونه خودت. میرن داخل. مرده تعریف میکنه که من از زندان فرار کردم. اگه سعی نکنید منو لو بدید منم کاری به کارتون ندارم. اخبار نشون میده که یه قاتل فراری تو شهره. مراقب خودتون باشید. بعد دست و پای عدل رو میبنده و شروع میکنه غذا درست کردن و همه با هم میخورن تا شب بشه و همه میگیرن میخوابن. پسر شب از ترس این که مرده بلایی سر مادرش نیاره بلند میشه، یه سرک میکشه، ولی میبینه خبری نیست و شهر در امن و امان است. فرداشم دست عدل رو باز میکنه، یه صبونه درست میکنه، همگی با هم میخورن. بعد شروع میکنه به تعمیر کردن خونه و ماشین اینا. عدل که انگار به آرزوش رسیده و وجود یه مرد واقعی رو کنار خودش حس میکنه، داره شلوار اونو میدوزه که زنگ خونه به صدا در میاد. فرانک اول فکر میکنه پلیسه، بعد میبینن یکی از همسایه هاست که براشون میوه آورده. شروع میکنه با میوه ها یه کیکی درست میکنه که هیچ کس تا حالا همچین کیکی نخورده باشه. وسط کیک پختن هم دست تو دست میشن و یه بدبستون عاطفی بینشون رد و بدل میشه. روز بعد کماکان مرده کارای مردونه خونه رو انجام میده و عدلم در ازاش بهش رقص یاد میده. یه روز همسایه سرزده میاد خونهشون که بچه فلجشو بذاره پیش اینا که تا آخر شب ازش مراقبت کنن. اونا مجبور میشن بچه رو نگه دارن، اما از شانس بعدشون شب تو اخبار فرانکو نشون میده و بچه هم میبینه. اما شانس میارن بچه نمیتونه موضوع رو به مادرش بفهمونه و خطر از بیخ گوششون رد میشه. عدل که خیلی از فرانک خوشش اومده، تصمیم میگیرن برن یه شهر دیگه زندگی کنن که پلیس هم نتونه دیگه فرانکو پیدا کنه. و اما ببینیم داستان قاتل شدن فرانک چی بوده. فرانک بعد از اینکه بچه دار میشه متوجه میشه که زنش از یه مرد دیگه حامله بوده و وقتی با زنش جر و بحثش میشه زنه رو هول میده و زنه میفته میمیره. قبل از اینکه ادامه ماجرا رو بگم، انقدری که من به سابسکرایبتون احتیاج دارم هیچکی احتیاج نداره. لطفاً اون سابسکرایب رو بزنید. دارن وسیله هاشون رو جمع میکنن که بی سر صدا از اون کشور برن که پلیس اتفاقی پسره رو تو خیابون میبینه و شروع میکنه سوال جواب کردن. باهاش میاد تا خونهشون. خونه رو هم یه نگاه میندازه ولی چیزی دستگیرش نمیشه و میره. عدل میره حسابای بانکیشو خالی کنه. تو اون بین همسایه‌شون میاد خونهشون و فرانکو اونجا میبینه. میپرسه عدل کجاست؟ فرانک میگه من نمیدونم، من تعمیرکارم. اتفاقات مشکوکی که میفته دست به دست هم میده که دوباره پلیس بیاد دم خونه و این دفعه دیگه فرانک راه در رو نداره. الکی دست و پای اونا رو میبنده که شریک جرم محسوب نشن و خودشو تسلیم پلیس میکنه. فرانک بیچاره به جرم فرار از زندان و آدمربایی به 25 سال زندان محکوم میشه. سالهای سال میگذره و پسره با دستور پختی که فرانک یادشون داده بود یه شیرینی فروشی خفن میزنه. دوران حبس فرانک تموم میشه و بعد از سالها جدایی برمیگرده پیش عدل و دیگه زندگیشون با هم شروع میشه. اسم فیلم روز کارگر، ساخته سال 2013. اگه دوست داشتید لایک کنید. اگه نظری داشتید بنویسید. چپ و راست تصویرم 2 فیلم ظاهر میشه که میتونید روشون کلیک کنید و ببینید. تا یه فیلم خفن دیگه فارسیکس، خدا نگهدار.